سلام، من همایون خیری هستم. به برنامه انسان زمین فردا خوش آمدید. در برنامه امروز فشار خون بالا، کشف تازه درباره عوارض ابتلا به ویروس کرونا. و پژوهشگران استرالیایی از افزایش دندان قروچه در دوران کرونا خبر می‌دهند. سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده که واکسن‌های موجود علیه کرونا میتونن از عفونت شدید به سویه اومیکرون جلوگیری کنند. نکته مهمتر اینه که تزریق واکسن سوم یا تقویتی برای مقابله با سویه اومیکرون ضروریه. از زمانی که سویه اومیکرون شناسایی شد، چالش اصلی این بود که آیا واکسن‌های موجود قادر به مقابله با اون هستند یا نه. مطالعه کوتاه مدت توسط دو شرکت واکسن سازی فایزر و بایو انتک تایید کرده که با تزریق 3 واکسن میشه از عفونت شدید اومیکرون جلوگیری کرد. البته هر دو شرکت اعلام کردند که در 100 روز آینده واکسن‌هایی به بازار میفرستند که به طور خاص برای مقابله با سویه اومیکرون طراحی شده. اگر هنوز واکسن نزدید، توصیه میکنم از این کار تفره نرید و برای ایمنی خودتون و دیگران واکسن بزنید. دلیلش اینه که مطالعات جدید نشون داده عفونت به ویروس کرونا باعث افزایش فشار خون میشه. یعنی عوارض عفونت ویروسی منحصر به دستگاه تنفسی نیست و آثار ماندگاری روی قلب و عروق به جا میذاره. در 2 سال گذشته ویروس کرونا عامل بیماری و مرگ میلیون‌ها انسان بوده و بر سبک زندگی اجتماعی اثر گذاشته. حالا پژوهشگران مرکز پزشکی کلیولند پیامد دیگری از عوارض ابتلا به کرونا را کشف کردند: فشار خون بالا. یافته جدید نشان می‌دهد تعداد افرادی که در ماه‌های شیوع کووید 19 دچار فشار خون بالا شده‌اند به صورت محسوسی افزایش پیدا کرده. بنا به گفته دانشمندان این آمار می‌تواند خطرناک باشد، زیرا فشار خون بالا احتمال بروز بیماری‌های قلبی عروقی و سکته مغزی را افزایش می‌دهد. علاوه بر این، زنان در دوران کرونا دچار افزایش فشار خون بیشتری شده‌اند. هرچند دانشمندان علت دقیق آن را نمی‌دانند، ولی حدس می‌زنند فشارهای روانی در دوران کرونا روی زنان و به ویژه زنان شاغل بسیار بیشتر از مردان بوده. از جمله می‌توان به مسئولیت آنها در مراقبت از فرزندان در دوران آموزش‌های از راه دور، انجام کارهای خانه و کار خارج از خانه اشاره کرد. دانشمندان میگویند عوامل افزایش فشار خون در دوران شیوع کرونا متنوع‌اند، از جمله مصرف بیشتر سیگار و الکل، عدم تحرک بدنی کافی، افزایش فشارهای روانی، تجربه اضطراب بیشتر، مراجعه کمتر به پزشک و بالاخره عدم پیگیری مراقبت‌های درمانی. هرچند هنوز بین افزایش وزن و افزایش فشار خون ارتباطی پیدا نشده، با این حال نوع غذای مصرفی میتواند یکی از عوامل افزایش فشار خون باشد. بسیاری از افراد متوجه فشار خون بالا نمیشوند مگر اینکه یکی از اندامهای آنها دچار آسیب شود، نظیر ضخیم‌تر شدن عضلات قلب یا مشکلات کلیوی. پیشنهاد پژوهشگران این است که فشار خون خود را به طور مرتب اندازه‌گیری کنید. انجمن دندانپزشکی استرالیا از افزایش دندان قروچه در 2 سال گذشته خبر داده. علت فشارهای عصبی در دوران همه‌گیری کرونا اعلام شده. نکته مهم در افزایش دندان قروچه اینه که جوانها و میانسالهای استرالیایی بیشتر در گیر دندان قروچه بودند. گزارش انجمن دندانپزشکی استرالیا نشون میده میزان آسیب به دندانها به دلیل دندان قروچه بی سابقه بوده. به عنوان مثال دندانهای بعضی بیماران بدون اینکه سابقه حتی پرکردگی داشته باشند به دلیل فشار آرواره‌ها شکسته شده. درد در ناحیه فک و صورت و سردرد از جمله عوارضی بوده که بیماران رو راهی مطب‌های دندانپزشکی کرده. از جمله مراجعین به دلیل شکستگی دندان در اثر دندان قروچه معلم‌هایی بودند که کلاس‌های درسشون رو از خونه برگزار می‌کردند.
از سازهای نشر یک مقاله انتخاب کردم که در نشریه دانشکده دندانپزشکی دانشگاه علوم پزشکی مشهد منتشر شده. عنوان مقاله اینه: بررسی فراوانی براکسیسم و عوامل همراه با آن در کودکان 3 تا 6 سال شهرستان یزد. براکسیسم اصطلاح علمی دندان قروچه است. پژوهشگران در مقالهشون میگن بین 3.5 تا 6% کودکان در خواب دندان قروچه میکنن. سردرد، اختلالات فک و ناحیه گیجگاهی، درد مفاصل و درد هنگام جویدن از جمله نتایج دندان قروچه در کودکانه و این دلیل کج‌خلقی صبحگاهی بچه‌های دوران مهد کودک و پیش دبستانیه. از جمله یافته‌های مهم در این مقاله ارتباط معنادار بین شغل پدر و مادر و دندان قروچه در کودکانه. به عنوان مثال فرزندانی که پدرانشون کارمند هستند کمتر از اونهایی که پدرانشون کارگر و بیکارند دندان قروچه میکنند. در مورد مادران عکس این موضوع. بچه‌هایی که مادرانشون کارمند هستند یا شغل آزاد دارن بیشتر از بچه‌های مادران خانه‌دار دندان قروچه میکنند. توصیه میکنم این مقاله خوندنی رو از دست ندید. نویسندگان مقاله دکتر نیلوفر حلوانی، دکتر فائزه فتوحی، دکتر جواد مصری و دکتر فاطمه زارع بیدوکی هستند. در گفتگویی که با دکتر چارلی عطاریانی دندانپزشک در لندن داشتم از ایشون پرسیدم آیا دندان قروچه درمان هم داره؟ واسه این بچه‌هایی که دندوناشون رو به هم دیگه میساین معمولاً ما اینا رو معاینه میکنیم و یه دوره معاینه‌ای هر چند ماه یه بار یه نگاهی میکنیم، ولی معمولاً اگر دندوناشون رو زیادی به هم دیگه بساین اینا باعث حتی به دکترم مراجعه میکنیم، چون که امکان داره در سردردی داشته باشن یا درد صورت یا فک یا حتی به گوش هم میتونه بزنه این سایدگی دندان ها به هم دیگه، به فک بالا به پایین. ولی خب واسه بزرگسالان که دندوناشون رو میساون خیلی موقعا خودشون نمیدونن که دندون رو به هم دیگه میساون و واسه بزرگسالان درمانای گسترده‌ای هستش، بستگی داره چقدر دندوناشون رو به هم دیگه میساون و اگر لازم باشه حتی نایت گاردایی که شبا میتونن حفاظ واسه دندوناشون اونا رو واسهشون قالب بگیریم و درست کنیم و میتونن شبا بزنن. از دکتر عطاریانی پرسیدم آیا استفاده از حفاظ دندان میتونه از آسیب دندان قروچه کم کنه یا نه؟ بله، حفاظای دندان اینا معمولا اینا باید قالب گیری بشه و موقعی میتونیم اینا رو درست کنیم که دندونای اصلی همشون در اومده باشن و این حفاظای دندان چند مدل‌های مختلفی داره. حفاظای دندان که معمولا نرم هستن اینا بیشتر جلوگیری میکنن که صدمه به دندون نخوره و این باعث میشه که موقعی که شما دندوناتون رو به هم دیگه میسایین اینا جلوگیری بکنن که ساویدن دندون رو بگیره، ترک خوردن. ولی شما بازم با این حفاظایی که داریم که به این نایتگاردهای سافت که داریم که اینا نرم هستن بازم شبها دندوناتون رو به هم دیگه میسایین. نه، یه مدل دیگه هستش که سفت‌تر هستن که اینا هارد سپلنت بهشون میگیم. اینا باعث میشه هم جلوگیری بکنه و هم حفاظت کنه از تمام از دندونایی که به هم دیگه ساویده میشن. اینا بهش میگن هارد سپلنت و اینا حدود 60-70% میتونه ساییدن دندون رو کمتر کنه، یعنی دندون ها بیشتر توی ریلکس پوزیشن باشن و امکان داره کمک هم بکنه برای جلوگیری دندون ساییدن. از سودمندی سیر لابد بسیار شنیدید. به تازگی یک مقاله جدید هم درباره اثر سیر بر کاهش دردهای پیش از قاعدگی در نشریه طب مکمل و جایگزین استنادی منتشر شده. این مقاله رو پژوهشگران ایرانی نوشتن. تحقیق روی 790 زن 15 تا 49 ساله انجام شده و نشون دادن
که سیر چه اثری میتونه روی این دردهای پیشقاعدگی داشته باشه. معلوم شده مصرف روزانه قرص 400 میلی گرمی سیر در مدت 3 دوره قاعدگی، یعنی 3 دوره 25 تا 34 روزه، دردهای شدید پیش از قاعدگی رو به طور قابل ملاحظه کاهش میده. این گزارش تازه‌ای برای اثرات مفید سیر. نویسندگان این مقاله مفید دکتر فاطمه جعفری، دکتر ملیحه تبرایی، دکتر علیرضا عباسیان، دکتر فرهاد جعفری و دکتر محمد حسین آیتی هستند. خب این از خواص سیر و 2 خبر کوتاه از بهداشت و سلامت. بر اساس یک یافته جدید، کارکنان نوبتکاری‌های شبانه که غذاشون رو در طول روز می‌خوردن از سلامتی بهتری برخوردار بودند. دیابت نوع 2 یکی از مشکلات نوبتکاری شبانه است. کارکنان نوبتکاری شبانه به دلیل خستگی در طول روز بیدار نمیشن که غذا بخورن و در نتیجه غذاشون رو در طول شب می‌خورن. همین باعث میشه در معرض ابتلا به دیابت قرار بگیرن. حالا پژوهشگران بیمارستان بریگمن در بوستون متوجه شدند اگر نوبتکاران شب در فاصله بین 7 صبح تا 7 شب غذا بخورن، قند خونشون طبیعی باقی میمونه و مبتلا به دیابت نمیشن. پژوهشگران آکادمی علوم چین از توانایی برای افزایش